فیبروم رحم توده خوشخیمی که در داخل یا دیواره جداره رحم ایجاد میشه و میتونه 80% خانم‌ها رو در مقطعی از زندگی درگیر کنه. علائمی که داره درد زیاد در ناحیه لگن و کمر هستش، لکه بینی‌های زیاد و مکرر بین دوره‌های قاعدگی، پریودهای خیلی سنگین، دردناک با خونریزی زیاد که میتونه زندگی روتین یک خانم رو کاملا تحت شعاع قرار بده. اگر که فیبروم رحم شما خیلی بزرگ نیست و بنا به نظر پزشکتون نیاز به جراحی یا مداخله پزشکی ندارید، میتونید که از تمریناتی که در ادامه بهتون درس میدم استفاده بکنید. توجه داشته باشید که فیبروم رحم با تمرینات یوگا برطرف نمیشه، اما میتونید که اون عوارض دردناکی که داره رو مدیریت بکنید. در کنارش باید مراقب باشید که استرستون رو هم حتما مدیریت کنید. تمرینات آرامسازی، یوگا نیدرا، مدیتیشن، تنفس‌های آرام کننده و تغذیه سالم که بیشترین گروهی که ازش استفاده میکنید قاعدتاً سبزیجات باید باشه. این نکات رو رعایت بکنید تا بتونید زندگی سلامت تری داشته باشید. میخوام بریم سراغ انجام تمرینات، ولی قبلش ازتون میخوام که حتما کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو بزنید و اگر که نظری دارید، پیشنهادی دارید، دوست دارید براتون ویدیوهای آموزشی خاصی تهیه کنیم، حتما اینجا کامنت کنید که ما براتون تهیه کنیم. خب برای این تمرین میخوایم که اول مقدماتش رو انجام بدیم و بعد خود تمرین رو. میخوام پاهاتون رو جمع بکنید، قشنگ رانها کنار هم باشه. دستاتون هم یه جا بذارید که مزاحم پاها نباشه. پای راست رو از راست باز میکنید، برمیگردید. با دم و بازدم همراه باشه تمرین. از بینی آرام نفس میکشید، راست چپ. اگه محدودیتی تو لگن دارید، مثلا پروتز دارید یا هرچی، 2 تا بالش طرفینتون بذارید که پا خیلی پایین نیاد. مرسی. دم و بازدم یادتون نره. از بینی دارید نفس میکشین، دهان بسته. الان یه آمادگی اولیه پیدا کردیم که حالا اون تمرین پروانه خوابیده رو بهتر بتونیم اجرا کنیم. بنابراین چیکار میکنم؟ دستم رو، یا اگه مثلا مچ درد دارم، یه پتوی چیزی زیر لگن میذارم. حالا پاها رو همزمان باز میکنم. کف پاها ماسه. داخل رانتون عضله سارتوریوس یا خیاطه. اینو کاملا رها نگه دارید، نذارید انقباض داشته باشه. بعد شروع کنید ضربه زدن، یعنی انگار دارید بال میزنید مثل یه پروانه. بسیار تمرین خوبیه. طیف گسترده‌ای از مشکلات ناحیه لگن از جمله فیبروم رحم رو میتونید باهاش مدیریت بکنید. اون عوارضی که داره رو کاهش بدید با انجام مکرر این تمرین. نفس جاریه، همچنان از بینی نفس میکشید. حالا نگهش دارید. پاها سنگین، نفس عمیق و آرام. تمام پشت بدن رو کاملا سنگین کنید. مرسی. و پاها رو به هم میرسونیم. لگن رو بلند میکنیم، استراحت میکنیم. تمرین سوپتا پاون موکتاسانا رو میخوایم انجام بدیم. هم میتونید تک پاش رو کار کنید و بعد جفت پا، هم میتونید که فقط خود جفت پا رو کار کنید که همزمان فضای رحم رو تحت شعاع قرار میده. حالا ما اینجا همون جفت پاش رو میریم امروز. ببینید به این شکل جفت پاها رو قشنگ گوله میکنید روی فضای شکمتون. حالا اگه زانو دردی هستین، دستتون رو ببرید زیر ساق به این شکل. اگه زانو درد ندارید، کامل روی ساق و روی ران، روی فضای شکم قرار گرفته. نفس آرام. میتونید تنفس شکمی داشته باشید، یعنی وقتی که دم میگیرید شکمتون رو پر کنید، انگار به طرف بالا میخواد حرکت کنه. و موقع بازدم نافتون به داخل آرام کشیده میشه. به همین ترتیب ادامه بدید. شانه ها رها، کتف ها رها. خیلی خوبه. خب حالا چشما رو باز کنید اگه بسته بودید و اگه گردن درد ندارید، از کتفتون کمک بگیرید، یکم قسمت سر رو هم بلند کنید. اینجا بیشتر درگیر میکنید فضای شکم، رحم.
اگه گردن درد دارید اینو داینامیک انجام بدید، یعنی میایین پایین برمیگردید، نگهش ندارید. خب حالا برمیگردیم، همه کف پا رو میذاریم و پاها رو سر میدیم استراحت. تمرین بعدی تمرین کاندراسانا هستش. دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید خیلی لگن رو لیفت نکنید. اگرم روزهای اول پریودتونه باز خیلی مکس اون بالا نداشته باشید. پاهام قشنگ جفت همه، هر چقدر که زانوم اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنم، کف دستا و کف پاها رو به زمین فشار میدم، لگن رو بلند میکنم. دقت کنید که تیروئید رو تحت فشار قرار ندین، یعنی چانه سر جای خودشه. یه سطح شیبدار با بدن درست کردین. اونایی که محدودیت دارین زودتر برگردید. نفس جاری از بینی. حالا برای برگشت از بالا مهره ها رو دونه دونه میخوابونم با کشش تا برسم به محدوده ساکروم. یکم استراحت میکنم، یه دور دیگه. ببینید آیا هر دور میتونید یکم بیشتر لگن رو لیفت کنید، شکمتون رو باد نکنید. ببینید این غلطه، این درسته. زانوها باز نمیشه. دوباره با کشش مهره به مهره برمیگردم، یکم استراحت، یه دور دیگه با هم تکرار میکنم. میتونید این دور یه چرخش بدید به فضای شانه و دستتون رو زیر لگن قلاب کنید اگه محدودیت ندارید. دست رو برمیگردونیم، با کشش برمیگردیم و استراحت. کارهای مهمی که ما برای فیبروم رحم بعد انجام بدیم اینه که در ناحیه لگن یک گشایشی رو ایجاد کنیم. تمرینی که الان انجام میدیم 2 تا ویژگی داره، هم روی فضای لگن و اون گشایشی که نیاز داریم کار میکنه، هم کانترپوز یعنی مکملی هست بر تمرین قبلی. پس خیلی مهمه که اینا به ترتیب انجام بشه. خب ببینید به این شکل پا رو میارم روی شکم، ساق رو عمود میکنم به رانم، 2 تا پا به این شکل. دست رو از داخل میارم. حالا اگه دستم میرسه لبه خارجی کف پا رو میگیرم، روی ران رو یکم به سطح زمین نزدیک میکنم ولی ضربه نمیزنم، در حد توانم. اگه دستتون نمیرسه به این قسمت کف پا، قسمت مچ رو بگیری، ساق رو بگیری، هر جا که دستتون میرسه. خب یکم مکس داریم، فعلا داریم روی ران رو به زمین نزدیک میکنیم در حد توان. حالا شروع کنید آروم باهاش گهواره زدن. خیلی خوب دارین رو فضای لگن و ملحقاتش از جمله رحم و فیبرومی که حالا باهاش دارید دست و پنجه نرم میکنید کار میکنید. خیلی عالیه. ضربه نزنید، خیلی نرم به راست و چپ غلط میزنی و دقت کنید که نفس از بینی داره انجام میشه. مرسی. حالا همینو ببندید، جمعش کنید. زانو دردی ها زاویه رو بازتر میگیرید و استراحت. خب میخوام بریم سراغ پیچ شاوا اودارکارشاناسانا، ولی اگر فیبرومتون دردناک هستش تو پیچ ها خیلی احتیاط کنید و اول ویدیو هم گفتم قبل از انجام این تمرینات حتما از پزشکتون باید کسب اجازه بکنید بر اساس شرایط فیبرومتون. خب ببینید من پای راستم رو خم میکنم، میذارم بالای زانوی چپ، یعنی روی رانه در واقع بالای زانو. دست راستم رو صلیب میکنم، کف دستم رو به زمینه، دست چپ پشت پا میفته و آروم آروم اینو هدایت میکنید به سمت زمین. اولویت با کتف شما هستش، یعنی کتفتون نباید بلند شه. حالا یا پاتون به زمین میرسه یا نمیرسه. اون عزیزانی هم که حالا روزهای اول پریودتون هست یا نمیخواین پیچ رو خیلی کامل انجام بدید، مثلا مشکل کمر دارید، یه بالش بذارید که پاتون اصلا به زمین نرسه، بیاد روی اون فضای بالش مانند. سرتون هم میتونید بچرخونید و به دست مخالف نگاه کنید. تنفستون هم شکمی باشه، یعنی با دم شکم رو پر میکنی، قشنگ گنبدی با بازدم آروم ناف رها میشه میره داخل، اما ضربه نمیزنم. بعد آروم برمیگردیم، لگن رو بلند کنید و قرینش رو انجام میدید. تمام نکات رو با این سمت هم رعایت میکنیم. پا رو میذارم بالای زانوی پای دیگم، دست چپم صلیب شده، دست راست رو میندازم پشت پا، آرام آرام دارم اینو هدایت میکنم به این شکل. پس ببینید من
اولویت هم با چیه؟ با کتفمه. این نباید بلند شه، این باید رو زمین بمونه. حالا پایا میرسه به زمین یا نمیرسه. سرم هم میتونم بچرخونم و به دست چپم نگاه کنم یا اینکه رو به سقف باشه. تنفس شکمه یادتون نره، با دم شکم پر میشه، دهان بسته هست. با بینی نفس میکشیم، با بازدم نافتون میره داخل. مرسی. آرام عمیق نفس میکشیم و بعد آرام آرام پیچ رو باز میکنیم و استراحت. برای این تمرین میخوایم بریم سراغ گربه. حالا در ادامه تمرینات بعدی هم تنوعاتش رو کار میکنیم. اول 2 زانو میشینیم واجراسان، بعد آرنج رو میچسبونیم به زانو، 1 کف دست میریم جلو و 4 دست و پا میشیم. خب پاها رو قشنگ تنظیم کنید که فاصله شون اندازه عرض لگن باشه، دستاتون هم اندازه عرض شانه. بعد پنجه پا رو تو سبک ساتیاناندا ما پوینت میکنیم به این شکل، یعنی قشنگ پنجه اومده رو زمین به این شکل قرار گرفته، یعنی نخوابوندیم. حالا میتونید بخوابونید اونجور که راحتین یا اینکه به این شکل. خب شروع میکنم، سر و لگن رو تیک میزنم به طرف سقف با دم. بازدم از انتهای ستون مهره ها پشتم رو گرد میکنم، این یه گربه که داره خستگی در میکنه. تکرار کنید. دقت کنید دم و بازدم ها از بینی انجام میشه، دهان بسته هست. ادامه بدید. حالا علاوه بر ستون مهره ها که توی این تمرین خیلی خوب ماساژ میگیره، فضای رحم، شکم، لگن، ملحقاتش همگی ماساژ خوبی میگیرن. ادامه بدید و آروم برمیگردیم. اگر به مچ دست فشار اومده حتما شروع کنید به تکون دادن از مچ، قشنگ لق به لق، یا خودتون رو باد بزنید و استراحت. حالا میریم سراغ یکی دیگه از تنوعات گربه. میخوام این کار رو بکنید. ببینید تو وضعیت بیسیکش که قرار گرفتین، به این شکل خودتون رو هل بدید جلو، طوری که قشنگ آرنجتون صاف بمونه ولی به مچ بیش از حد فشار نیارید. بعد از این ور انگار میخوای بشینی، یعنی لگنتون نزدیک میکنی به پاشنی. اینو به همین ترتیب ادامه میدیم. میای جلو، به درد ورود نکنید، دقت کنید دم و بازدم رو فراموش نکنید، یه اصل مهم در یوگا هستش. دم و بازدم جاری از بینی دارید انجام میدید، دهان بسته هست. ادامه بدید. دم، بازدم، دم، بازدم. مرسی. بشینید و حتما بینش استراحت داشته باشید. دوباره میتونید که مچ رو قشنگ بتکونید، باد بزنید که فشار از روی مچ برداشته بشه. یکی دیگه از تنوعات گربه به این شکلی که میخوایم باهاش دایره بزنیم. ببینید خب بشمارید 5 تا از راست، آرنجا صافه، 4، 5 و حالا برعکسش، آرنج صاف باشه، 3، 4، 5 و مجددا از مچ هاتون غافل نشید. استراحت. یه تمرین خیلی مهم داریم، بوجانگاسانا یا مار کبرا، که خیلی خوب در محدوده رحم، تخمدان ها پالس میفرسته و قشنگ تحریک میکنه. منتها باز اینجا دوستانی که تنگه کانال نخاعی دارید حواستون باشه خیلی قوس ندید. اینو ما میخوایم مثلا توی 2 مرحله انجامش بدیم. مرحله اول بهش میگن بوجانگ بدون دخالت دست و مرحله دوم دیگه با فشار دست انجام میدید. نکته مهم دیگه این که روی پاها رو میخوابونین قشنگ، ولی یه کوچولو پاها رو از هم فاصله بدید که از کمرتون محافظت بکنید. خب ببینید این مرحله اوله. جلوی چانه رو زمین میذارم به این شکل. 2 تا دستم کنار سینه است. آرنجا رو میبینید به این شکل پوینت کردم به طرف پایین، یعنی باز نیستش. بعد تا محدوده سینه میام بالا بدون دخالت دست، یعنی اگه دستتو جدا کنی نباید بیای پایین. حالا یه دم دیگه بگیر
و کامل میای تا پوبیس، استخوان تناسلی. روی پا خوابیده، شانه رها، آرنجا همچنان پایینه. حالا آروم آروم برمیگردیم. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. مرحله اولشه. مرحله دوم از دستت کمک میگیری. نفس جاریه، شانه رها باشه، دقت کن. و برمیگردیم. یکم استراحت کنید. حتما تنفستون هم جاری باشه تو تمرین. دور سوم میتونید که نگاه رو ببرید به مرکز پیشانی، به بالا. خب ببین این مرحله اولشه. حالا میتونید سر و نگاه رو ببری بالا. نفس جاری و آروم برمیگردیم. یه استراحت خوبی هم بعدش داشته باشید. من توصیهم اینه که حالا علاوه بر استراحت رو به شکم، تمرین سجده رو هم انجام بدید که کانتر پوز این تمرین، یعنی به این شکل دستتون رو میذارید کنار سینه و سجده رو انجام میدید. حالا هر مدل سجده‌ای که خودتون راحتی، میتونید از بالش حتی کمک بگیرید، به این شکل مثلا سجده پسیو برید، یا اینکه دست کشیده سجدهتون اکتیو تر باشه و تنفستون شکمی باشه توی سجده، یعنی با دم شکم رو قشنگ پر میکنی، با بازدم ناف میره داخل. 5-6 تا نفس حداقل بمونید و بعد آروم قدم میزنید به طرف پاها و میشینید. میخوایم بریم سراغ تمرین بعدی که ممکنه بعضیتون نتونید انجام بدید. اگه مثلا مشکلات کمر دارین، تنگی کانال نخاعی شدید دارین، یا مچ دستتون آسیب دیده هست، بهتره که این تمرین رو اصلا انجامش ندید. سگ سربالا رو میخوایم کار کنیم. دو زانو میشینم، بعد قشنگ دست رو میکشم میبرم جلو و از همینجا به این شکل پنجه پا رو تیز میکنم. لگن رو انگار میخوام بیارم بین دستا. در حد توانتون بمونید، فشار بیش از حد نیارید. تمرین پیشرفته ای محسوب میشه. نفس جاری از بینی و بعد دوباره آروم آروم به این شکل یا برگردید یا اصلا همونجا رو به شکم استراحت کنید. حالا میخوایم بریم یه جورایی انگار معکوس تمرین قبلی رو به نوعی انجام بدیم. اون سگ سر بالا بود، حالا این سگ سر پایینه. باز اینم دوستان کمردردی احتیاط لازم رو داشته باشید. دوستانی که مشکلات سرگیجه وضعیتی دارین ممکنه تو این تمرین اذیت بشین. بنابراین توصیه میکنم چانه رو بکشید جلو، یعنی سر رو رها نکنید چون اذیت میشید. یا اونایی که مثلا فشار سر، فشار چشم، این مسائل رو دارید، حتما این نکته رو رعایت کنید. ببینید من باز به این شکل قشنگ دست رو میکشم میبرم جلو. بعد این دفعه خب سگ سر پایینه دیگه، پنجه پا رو تیز میکنم، به این شکل میرم تو وضعیت و میخوام که در جا هم بزنید. هی دونه دونه پاشنه ها رو به زمین نزدیک میکنید. نفس جاریه. تا هر جا میتونید همراهی کنید. هر جا خسته شدید برگردید و استراحت. مرسی. خب حالا پاشنه ها رو همزمان ببینید آیا میتونید کامل به زمین برسونید. زانو میزنیم، قدم میزنیم و اگه به مچ فشار اومده حتما بته کنید. تمرین ناماسکاراسان رو میخوایم انجام بدیم که باز مثلا اونایی که مشکلی تو زانوشون دارن یا تو مچشون دارن و نمیتونن چون باطمه بشینن، اونا مثلا دیگه ناچارن که زیرشون یه چیزی بذارن، مثلا آجر یوگا یا مثلا بالش چیزی. ولی خب بهترین حالتش اینه که لگن همینجوری حالت چون باطمه باشه. در هر صورت شما باید اولویت بندی برای زانو و مچتون داشته باشید. اگر وقتی که چون باطمه میشینید پاشنتون اینجوری میاد بالا، یه حوله کوچیکو رول کنید بذارید زیر پاشنه که رو هوا نباشه. خب حالا بچه ها میخوایم که دستامون رو به این شکل داخل پا بذارید. با دست قسمت پا رو قشنگ باز میکنیم، نماسته. یه دم شکمی چانه رو میکشیم بالا و با بازدم برعکس پاها دستا رو هل میدن. سر رو میتونی بیاری بین دستا یا یه قفل ناحیه گلو داشته باشی. پس اینجا دمه و اینجا بازدم. ادامه بدید. لگن سنگینه. دم بازدم. دم و بازدم از بینی. هم فضای لگن رو تحت شعاع قرار میده،
باز میکنه، هم رو فضای هیرودایاکاش یعنی فضای قفسه سینه شما خیلی خوب کار میکنه. مرسی. حالا آروم برمیگردیم. برای اینکه فشار از رو زانو برداشته بشه میتونید به این شکل آروم با پشت پا ضربه بزنید. قبل از اینکه تمرین بعدی رو بهتون آموزش بدم، برای اون دوستانی که افتادگی رحم دارن، ویدیو مربوط به افتادگی رحم رو براتون میذاریم، لینکش رو توی دیسکریپشن هم قرار میدیم که بتونید تمرین بکنید. خب یه پیچ خیلی ملایم میخوایم انجام بدیم. حتما حواستون باشه که پیچ رو خیلی کامل اجرا نکنید. پاها درازه، پای راست رو جمع میکنم، بعد میارم بیرون پای چپم. پای چپ قشنگ پنجهش اکتیوه و پیچ مخالفه، یعنی دست راستم رو میبرم پشت، دست چپ رو هم مثلا به این شکل میگم، خیلی نمیخوام بپیچونید، دور پاتون انگار حائل کردید. حالا بپیچید، پشتتون صافه، تنفستون شکمی، شانه رها. با دم شکم رو پر کنید، با بازدم به داخل میکشید. لطفا ضربه نزنید، نگاه میتونه ثابت باشه یا چشم بسته. 5 تا نفس میمونیم، پیچ رو باز میکنیم، میریم سمت دیگه به این شکل. خب دست رو میبرم، این دستم به این شکل، خیلی کامل نمیپیچم. شانه رها، پا اکتیو پنجهش، تنفس شکمی با دم شکم پر، با بازدم ناف آروم میره داخل. شانه رها، پشت صاف. مرسی. آروم پیچ رو باز میکنیم و استراحت. تمرین آردها باداکون آسانا یا نیم پروانه رو میخوایم انجام بدیم. پای راست رو به این شکل جمع میکنم، از راست رها میکنم، بعد اگر میتونید بلندش کنید، روی ران پای دیگه بذارین، پای دیگه تونم پنجهش اکتیوه، هر چقدر میتونید، یعنی زانو اجازه میده میتونید پاشنه رو به ناحیه ایجان نزدیک تر کنید. خب به این شکل آروم بدون که فشار بیارم دست رو داخل زانو میذارم، هلش میدم به سمت زمین، میارم رو شکم. 5 تا با پای راستتون انجام بدید، ولی تحت فشار زیاد قرار ندین. پا رو خیلی نرم تمرین کنید. مثلا اصل یوگا همینه، شما نباید به بدنتون آسیب بزنید. خب 5 تا با این پا که انجام دادید، میرید سراغ پای دیگه. باز اگه تونستید بلندش کنید، نزدیک کنید، پاشنه رو به ناحیه پوبیس و اجان. پای راست اکتیوه، میبینید در حد توان. قرار نیست حتما پا به زمین برسه، نه، در حد توان. وقتی پا رو هل میدید دم میگیرید، وقتی پا رو جمع میکنید بازدم، دم، بازدم. تمام دم ها و بازدم ها از بینی انجام میشه. خیلی خوبه. مساوی انجام بدین و استراحت میکنیم. میخوایم بریم سراغ باداکون آسانا یا پروانه کامل که تو تمرین قبل آمادگی بیشتری پیدا کردیم براش. ببینید پاها رو در حدی که زانو اجازه میده، پاشنه ها رو به لگن نزدیک میکنیم. حالا از طرفین باز میکنیم. کف پاها قشنگ مماس، داخل کشاله، همون سارتوریوس یا خیاطه، کاملا رها. و دستتون رو اگه میرسه دور پنجه بگیرید، نمیرسه دور مچ. خب پشت من میبینید صافه. بعد شروع میکنم ریز ریز بال زدن. میتونید چشما رو ببندید، نفس جاریه. ادامه. پاها همزمان بالا پایین بشه، راست و چپی نباشه. خب حالا میتونید ساعدتونم روی ساق پا بذارید، یه ذره حالا بیاین جلو، گرد نکنید. ببین پشت صافه. الان داخل کشاله کاملا کشیده شده، درسته؟ این تمرینی که الان داریم انجام میدیم برای اونایی هم که تنبلی تخمدان دارن خوبه. البته که براتون اینجا ویدیوشو میذاریم که به طور اختصاصی هم دوستانی که تنبلی تخمدان دارید تمرین بکنید. لینکش هم تو دیسکریپشن براتون قرار میدیم. خب برمیگردم دوباره، پاها رو به هم میرسونم و سر میدم و استراحت. میخوام باز توی همین وضعیت پروانه قرار بدید پاهاتونو، ولی باهاش میخوایم خم به جلو انجام بدیم. حالا اونایی که دیسک بیرون زده دارن، خم به جلو تو وضعیت نشسته خیلی براشون مناسب نیست، پس حواستون باشه خیلی پایین نمیان.
اصولا تو این تمرین خیلی هم نمیشه اومد پایین، چون داخل کشاله به شدت کشیده میشه. خب در حد توان که اومدیم پایین، حالا باهاش انگار که داری نیم دایره میزنی. برو راست، میتونی یکم مکس هم داشته باشی. حالا برو چپ، به همین ترتیب 2-3 دور انجام بدید. نفس جاری باشه. دقت کنید که نفس‌های عمیق و آرام به انجام بهتر آسانا کمک میکنه. خب این وسط هستم و آرام آرام قدم میزنم به طرف پاها رو به هم میرسونم و استراحت. یه تمرینی داریم که خیلی هم راحته، یعنی هر جا که باشید، تو اداره یا رو مبلتون تو خونه نشسته باشید، میتونید خیلی راحت این تمرین رو انجام بدید. ببینید به این شکل که حالا ترجیحاً میتونید 4 زانو بشینید، بعد دستتون رو قشنگ سر زانو میذارید. به این شکل خیلی رها میخوام شروع کنید دایره زدن. باز بچه‌ای که دیسک بیرون زده دارید دقت کنید که خیلی به جلو مایل نمیشید. قشنگ داری دایره میزنی 5 تا به سمت راست. نفس جاری از بینی. میتونی یه کوچولو هم پشت تو گرد کنی. خوبه. و حالا جهت عکسش میبینید که چقدر خوب دارین در فضای رحمتون انگار انرژی رو هدایت میکنید. مرسی. تمرینات رو خیلی نرم و آرام انجام بدید و استراحت. تمرین جان و شیرشاسان فقط خم جلوش رو میخوایم الان انجام بدیم که خیلی خوب در فضای رحم هم نیرو وارد میکنه. پشتم صافه. اگه مثلا سختتون تکیه بدید. پای راست رو جمع میکنی، از راست رها میکنی. حالا قشنگ دستا رو بکشید از بیخ کشاله. ببینید به این شکل با پشت صاف میام پایین هر چقدر میتونید. اون دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی پایین نیاد. ببینید منم خیلی پایین نیومدم. زانو جدا نشه، دقت کنید. خب 5 تا نفس بمونید. دم و بازدم از بینی. شانه رها. مرسی. خب حالا آروم برمیگردم. پا رو به این شکل برمیگردونم با سمت دیگه. خیلی خوب دارین روی سوادیستان یعنی چاکرای دوم هم نیرو وارد میکنید. دستو میکشم میرم جلو هر جا که رسید. نفس 5 تا نفس میمونی. شانه رها. خیلی خوبه. حالا آروم برمیگردیم. پا رو برمیگردونیم. استراحت. پا بیشتر کن آسان رو میخوایم انجام بدیم. باز دوستانی که دیسک بیرون زده دارید حواستون باشه خیلی به جلو نمیه. پاها رو در حد توان باز کردیم. دقت کنید زانو نباید جدا بشه. میتونید مثلا لبه یک کوسنی چیزی هم حتی بشینید که راحت تر تمرین رو انجام بدید. باشه این دستا رو میبری بالا از بیخ کشاله. به این شکل میای جلو با پشت صاف. حالا دستت به پنجه میرسه، به هر جا که میرسه میگیری میمونی. 5 تا نفس بمونید. مرسی. نفس ها عمیق و آرام و آرام آرام برمیگردیم. از اینکه این تمرین رو انجام بدیم، اون دوستانی که حالا مشکلات پریود دارن، درد زمان قاعدگی دارن، براتون یه ویدیو خوب داریم که میتونید ازش استفاده کنید. لینکش هم توی دیسکریپشن براتون میذاریم. خب ببینید این در واقع مکمل تمرین قبله. یعنی پاتون که باز بود، حالا مثلا پای چپ رو به این شکل خم میکنید. بعد سینه میچرخه به طرف زانوی پای خم به این شکل. حالا یه حالت پیچ ترکیب با خم به جلو مانند هستش. ولی باز اینجا دوستانی که سرگیجه دارین حواستون باشه که اذیت نشید، چون تو بعضی از زوایا ممکنه که اذیت بشید. ببینید نهایتش یه همچین حالتیه. دوستانی که دیسک بیرون زده دارید یا سرگیجه دارید شاید نتونید خیلی کامل اجرا کنید. میتونید در همین حد ببینید به این شکل انجامش بدید. 5 تا نفس میمونی. تنفست میتونه شکمی باشه. بعد آروم آروم برمیگردی و جای پا رو عوض میکنی. اول سینه میاد رو به رو. حالا به این شکل جای پا عوض میشه. خب
پای چپم هم قشنگ اکتیوه. میبینید سینه میچرخه به طرف زانو. حالا میرم پایین به این شکل. این نهایتشه. حالا نمیتونی بالاتر باشی، هیچ اشکال نداره. 5 تا نفس شکمی بمون. خوب بکش پهلو رو. لاتیسیموس دورسی هم داره کشیده میشه بمونه و میبینید که چقدر خوب روی این فضا هم دارید انرژی وارد میکنید. خب برمیگردم، سینه میاد رو به رو و استراحت. تمرین پاسچیموتان آسانا رو میخوایم انجام بدیم که خنده جلو با پای بسته هست که دقت کنید باز اینجا زانوتون نباید بلند شه. باز میتونید لبه کوسن بشینید که راحت تر انجام بدید. باز اینجا هم دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی پایین نمیرید. دستامو قشنگ میکشم، از بیخ کشاله میام پایین به این شکل. حالا دست به هر جا که رسید همونجا میمونیم. 5 تا نفس. نفس ها عمیق و آرام. شانه رها. آرام نفس بکشید. هم عضلات پشت پا خوب کشیده میشه، هم میبینید که ناحیه رحم هم به نوعی بهش داره فشار وارد میشه. خب آروم آروم برمیگردیم و استراحت. یکی از تنوعات یوگا مودرا آسانا رو میخوایم انجام بدیم. مثلا میتونید 2 زانو بشینید، میتونید پادماسان بشینید، میتونید همین 4 زانو ساده بشینید. اونایی که خیلی پایین نمیتونید برید تو این تمرین، میتونید 1 دونه 2 تا هر چند تا که لازمه بالش حتما بذارید. بعد دستتون رو میبرید پشت، با یه دستتون مچ دست دیگر رو هر کدوم که راه دستتونه بگیرید. حالا ببینید به نرمی اینجا با پشت گرد میتونید بیاین پایین. میاین پایین و دوباره میاین بالا. وقتی دارین میاین بالا دم بگیرید. وقتی که دارین میرین پایین باز دم. و به همین ترتیب تمرین رو ادامه بدید. حالا بر اساس اون محدودیتاتون میتونید که بالش های بیشتری رو استفاده کنید یا اصلا بالش نذارید اگه خیلی اوکی هستید. خوبه ادامه بدید. با دم و بازدم. میتونید جای دست رو حتی عوض کنید یه چند دور که رفتین. خیلی تمرین آرام بخشی هم هست. دم و بازدم. مرسی و استراحت. قبل از اینکه تمرین پایانی که خیلی هم مهم هست رو انجام بدیم، برای اون دوستانی که درخواست داشتین تو کلاس‌های آنلاین ثبت نام کنید، پیج آموزش یوگا با شادی مشتاقی yoga.shadi رو میذاریم که به دایرکتش پیام بدید، برای ثبت نام راهنماییتون میکنیم. تمرین پایانی خیلی مهمه چون یه مودرا هستش. حالا دوستانی که تو کلاس مراقبه یوگا نیدرای نیمه پیشرفته هستن، ما اونجا مودراها رو به طور تخصصی کار میکنیم. ولی اینجا مودرای رحم یا یونی مودرا رو میخوام بهتون بگم که با تنفس هم میخوایم انجامش بدیم. یعنی یه حالتی هستش که هم توجه و تمرکز، هم تنفس داره و هم مودرا هستش که یک حسن ختام خیلی خوب میشه برای سری تمرینی که داشتیم. و دقیقاً همونطور که از اسمش مشخصه، یونی مودرا تو این فضای رحم هم میتونه تاثیرگذار باشه، انرژی رو تو این ناحیه سیال میکنه که حالا با هم امروز تجربهش میکنیم. ببینید شما برای یونی مودرا این 3 تا انگشت، یعنی انگشت کوچیک، انگشت انگشتری و انگشت میانی، اینا رو توی همدیگه به این شکل قلاب میکنید. بعد شست و اشاره رو انگار باهاش یه لوزی درست میکنید و دقیقا میبینید شکل رحمه. رحم دقیقا همین شکل رو داره. همین شکل رو انگار با دستتون درست میکنید. حالا اونایی که نمیتونید انگشتا رو به این شکل قلاب بکنید، سختتونه، به این شکل هم میتونید، یعنی این راحت تره براتون از بیرون. و بعد این مجموعه رو حالا یا به این شکل قلاب شده بقیه انگشتا یا به این شکل، این مجموعه که حالا این لوزی مانند هم درست کردیم به این شکل میذارین جلوی بدن، طوری که 2 تا شستتون رو به بالا باشه، انگشتای اشاره به جلو داره پوینت میشه. خب اینو قشنگ بذارید طوری که شانه رها باشه، 2 تا ساعدتون قشنگ روی رانها قرار بگیره. چشم و دهان رو ببندید. توجه رو ببرید به تنفستون. آرام و عمیق نفس میکشید. دم، بازدم.
دم، بازدم. حالا میتونید تجسم کنید که وقتی دم میگیرید، هوای دم از همین مدرایی که گرفتید وارد بدن میشه. محدوده پوبیس، استخوان تناسلی. و بازدمتون انگار از دنبالچه، از قسمت پشتی اون خارج میشه. دم، بازدم. دم، بازدم. به اتصال انگشتانتون توجه کنید. انگشتان اشاره، شست‌ها. آیا احساس ضربان دارید تو این اتصال؟ دم، بازدم. حالا تنفس رو و اون مسیری که بهش دادین رو رها کنید. مدرای دستتون هم رها کنید. یک پالمینگ درست حسابی خوب دست رو گرم کنید. بذارید روی چشم ها رو باز میکنیم، دست رو کنار میزنیم. براتون اینجا پلیلیست سلامت جنسی رو میگذاریم که میتونید ازشون استفاده کنید. شاد و سلامت باشید.